چی گیرت اومد؟ چی گیرت اومد همه چی ما ازم گرفتی؟ بهم بگو چی گیرت اومد همه چی ما ازم گرفتی؟ آیسان فکرشم پس نمی‌کردم. به چی فکر کردی؟ به چی فکر کرده بودی؟ بگو به چی فکر کرده بودی؟ باور کن منم خیلی دروغ ناراحتم. تو دروغ میگی. من دروغ نمیگم. اگه یه ذره هم حواست به من بود این کاری که کردی و 100 سال سیاه سمتشم نمیرفتی. همچین کارایی رو نمیکردی. تو نباید به من دست بزنی.